پشه‌ای در استکان آمد فرود، تا بنوشد آنچه واپس مانده بود. کودکی از شیطنت بازی کنان، بست با دستش دهان استکان. پشه دیگر طعمه‌اش را لب نزد، جست تا از دام کودک وارهد. خشک لب میگشت حیران راهجو، زیر و بالا بسته هر سو راه او. روزنی میجست در دیوار و در، تا به آزادی رسد بار دگر. هرچه بر جهد و تکاپو میفزود، راه بیرون رفتن از چاهش نبود. آنقدر کوبید بر دیوار سر، تا فرو افتاد خونین پال و پر. جان گرامی بود و آن نعمت لذیذ، لیک آزادی گرامی تر عزیز.